بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. و الخامسه، از جمله وصایایی که پیغمبر اکرم به امیرالمؤمنین علیهم السلام فرمودند، پنجمی: بذلک مالک و دمک دون دینک. ببینید چقدر عظمت دارد این بیان. مال خود را و جان خود را در راه دین خودت نثار کن. اگر حفظ دین مستلزم این است که مالت رو صرف کنی، بکن. جانت رو بدی، بده. حفظ دین هم دو جور بشود معنا کرد. یکی حفظ دین شخص خودتون، یعنی ایمانتون و عملتون. اگر چنانچه برای حفظ ایمان خودتون لازم مالتون رو، جانتون رو بدید. ممکنه اینجور معنا کرد که البته موارد تقیه و اضطرار و این حرفا احکام خودش رو داره. یک معنای دیگری که احتمال زیاد هست این معنا مراد باشد، یا هر دو با هم منافاتی هم ندارد، مراد باشد این است که دین خودت، یعنی اسلام را، برای حفظ اسلام جانت رو بده. اگر دیدی به دین تو که اسلام است دارد تهاجم می شود، توطئه می شود، مبارزه میشه و تو باید بری توی میدان سینه سپر کنی، برو سینه سپر کن. اگر مالت رو باید بدی، بده. اگر جانت رو باید بدی، بده. خب حالا این شد یک وصیت عالی و ارزشمندی از پیغمبر اکرم و امیرالمؤمنین علیهم السلام که انشالله همه ما، شما موفق بشیم این رو عمل کنیم. نقطه مقابل این است که انسان دینش رو وسیله قرار بدهد برای کسب مال، برای کسب جاه. این چیز خیلی زشتی است، با توجه به این که همه چیز رو باید برای دین داد. انسان دین رو وسیله قرار بده یا تظاهر به دین را یا رها کردن دین را. کسی از ایمان خود دست بکشه برای اینکه به یک مالی برسه، از وظیفه شرعی خود دست برداره برای اینکه به یک مالی، جاهی برسه. این چقدر واقعا زشت است و چقدر پست است این چنین عملی، که این رو می شود از این معنا، از این بیان والای پیغمبر اکرم استفاده کرد.